چقدر دیر اومدی. داشتم فکر میکردم دیگه نمیای. اسکندر شب تولد جانا نیاد. چطور ممکنه؟ واقعا؟ مگه شک داشتی؟ چرا حس میکنم میخوای یه جوری خودتو تو دلم جا کنی؟ و اگه این کارو بکنم؟ پیش خودم ناامید میشم که توی شناختنت اشتباه کردم. شوخی کردم. حالا که اینطوریه منم شوخی کردم. حالا دیگه مطمئن شدم لااقل تو اینطوری نیستی. نکنه میخوای تا صبح اینجا حرف بزنیم؟ نمیذاری بیام تو؟ چرا؟ بیا تو. اینم از این کیک خوشمزه. بفرمایید همه بیاین که شروع کنیم. اینم مال شما. این کیه؟ منتظر کسی بودی؟ شاید دوست جانان باشه. برم ببینم کی. اما من که همه دوستامو دعوت کردم. همه دوستام همینجا. بازم هستن. حتما یکی از اون است. خب اینو لطفا روشن کن. بله.